به نام یاد خداوند بزرگ سلام به شما محسنین گرامی بیننده های محترم. اینک از مضمون طراحی گرافیکی موضوعات طراحی آیکن، آیکن چه شکلی است در اینجا اگر نگاه کنید آیکن هایی که ما به شما به نمایش قرار دادیم این یک مقدار در برنامه الستراتور به معرفی میگیریم که این آیکن ها چی معنا داره و چی مفهوم ارائه میکنم. در این قسمت خوب هستن که ما از برنامه الستراتور استفاده بکنیم یا آیکن عمل به شما. اینجا یک مجموعه آیکن داریم. این آیکن به مفهومی از است که هر امو آیکن ها یا به حساب نشان علایم پیکتوگرام ها بیان کننده یک موضوع هستم. اگر در این تصاویر اول مد نظر بگیریم خوب هستن که به جای از یک رنگ سیاه داره یک رنگ دیگه برای شما بتونم که خسته کن تمام نشوه. در اینجا یک رنگ خب ای میتونه یک چادر باشه. در هر جایی که شما یک تصویر این گونه میبینین قطعا در ذهن شما تداعی از این میکنه که اینجا یک چادر خیمه زده تا به شما متوجه شوین که در اونجا مراجعه بکنین برای بود و باش. یک میتونه خیمه شده رنگ هایش مختلف تغییرات بیاریم و در اینجا یک خط اتوبان راه های بسیار وسیع است. در اینجا میتونه یک خانه هم باشه. در اینجا خیلی علایم استفاده از خوب از یک است علایمی است که ما میتونیم هر از گاهی که در اینجا به این شکل میبینیم این یک دستشویه یا دبلیوسی یا توالت یا هر چی که نامش میمانی برای آقایان شکل مرد ترسیم شده، برای خانم ها شکل زن ترسیم شده که شما بسیار براحتی میتونین که خودتون بسازین. هر از گاهی که برای شما بگم میارم که آمده ساختم از امو طرح دیزاین اصلی عکس اولی ما بسیار ساده میتونیم که به این شکل هر کدام شد طرح بسازیم. و یا در اینجا نمونه پی پارکینگ است. در اینجا میتونه یک محل استراحت باشه که میتونه اونجا یک هتل باشه. در هتل میتونه این علایم رستورانت است. هر گاهی که شما چاقو پنجه میبینین اونجا من باید غذای صرف شده. در اینجا هر گونه چیزی که میبینین این نشان علایم ویلچیر است. یک معلول معیوب کسی که دچار مشکل پا هست از این چرخ یا بایسیکل معلولین که استفاده میکنه. شما این که دیدین دو فایدهش است. هر گاه که با چنین تصاویر برمخوین وقتی که ما به تخته به این گونه نگاه کنیم شما را برای شما یادآوری میکنه که شما یک علایم معلولین بکشین. خوب هستن که علایم معلولین شما به این شکل که هستن بسیار راحت تر راهی میکنین. و یک گزینه دیگه ایش که به این شکل است چرخزی هم که از این قسمت مثلا داره به این شکل هسته. خیلی طرحی دقیق تر بیاید که اون پیام برای شما بگویم که چی پیام اینجا پشت از این رفته است. خب وقتی که این چرخ شما به این شکل کار کردین یک ویلچر هست. ویلچر به مفهوم از که هر گاهی که ویلچر باشه باید زینه هایی که به این شکل پته پایه هست نیست. ویلچر ایت زینه ها را هیچ وقت بالا شده نمیتونه. شما نهایتا وقتی که ویلچر استفاده میکنین این زینه ها باید نباشه. برای زینه های ویلچر چرخ هم اینی شکل زینه ها هسته. یعنی راحت چرخ کاش را برم. حتی برای موترهایی که برای معلولین استفاده میشه دروازهش این رقم که اینجا که دروازه هسته یک مقدار بلندتر اینجا یک سه چهار به شکل زینه است. اما زینش تر وسیع تر روان است. میتونه که اینجا زینش باز میشه ویلچر خودش نفر قد ویلچر حرکت میده با دست خود این میره. ویلچر برای معلولین و یا معیوبینی که او از ناحیه پا دچار مشکل است ممکنه فلج شده یا پای خط دست داده یا همون فعالیت نداره پایشان از او استفاده میشه. یعنی او ویلچر که استفاده میکنه از بایسیکل معلولین او باید با دست همه کار بکنه. در اینجا بسیار موارد هایی که سوال هست که چه سوال را باید ما بپرسیم این نمونه هست. ما هر کدام از از ویکتور جداگانه جور کردیم. ما میتونیم خود این قسمت رنگ کنیم یا هر کدام میشه. در اینجا
میتونه یک صبحانه خوب نشان میده که یک سیب است و در کنار از شیر هسته. این شیر مایعات بسیار مفید هسته و سیب هم مرقب. هر از گاهی که شما این تصویر میبینین برای طراحی اگر از شما خواسته شد، این نشان چی هست؟ نشان تلفن است. شما در هر جایی که این علایم میبینین اونجا دکه تلفن است. در این جا اگر باشه باید پیاده روی کنین که همون محمولش در پشتش است با یک عصایی که داره به یک مسیر میره. این حالت در اینجا اگر شما اینطور ببینید یک سراشیبی دیده میشه و این طرف روش است سربالایی است، در واقع این به طرف سربالایی. شما یک علامت که میبینید قطعا باید مواظب باشین که موتر اگر دارین با بایسیکل مرین با موتور مرین این علایمی که دیدین باید به سر آمادگی به یک سربالایی داشته باشین که زاویه ای تقریبا 45 درجه اگر نباشه 30 درجه خود دیده میشه. این علایم مسائل کشتی و اینا هسته. در اینجا نشان علایم غواص هسته. غواص شخصی را میگه که با لباس خاص همراه با اکسیژن داخل دریا یا قهر یک جهیل اینا میره برای کارهای تحقیقاتی گرفته تا ای که نجات دهنده یک فرد باشه. هرگاه که با این علایم میبینید شما این علایم یک قایق هسته و این علایمی که میبینید یک علایم کشتی هسته. قایق کشتی رو که ما میفهمیم قایق خردتر از کشتی هسته. هرگاه که اینجا میبینید اینجا برای آبازی هسته، همین علایم آبازی را در اینجا هرگاه میبینید این به این مفهوم هسته که اینجا میتونید که ماهی رو بگیرین، چنگ ماهی و ماهی هسته. هرگاه خط سرش کشیده شد اینجا ممنوع است ماهی گیری. این مسائل مد نظر بگیرین. در این قسمت که هسته میتونین که قایقای پارویی هسته که از گوشه به گوشه میتونین که کرایه بکنین. در اینجا که هسته از او اسکیت های هسته که در پای شما هستن در اینجا میتونه که امو چرا نشان بده اینا روی برف هستن که به حساب اسکی با عرض مذر اسکیت نه اسکی های برفی هستن. در اینجا میتونه که یک موتوری روی برف ماره یک حالت برف برای برف ساخته شده یا خصوصا برای آب ساخته شده. در اینجا هم شبه شنا رو نشان میده اسکیت ها دا پایشه. اید اگر هر از گاهی میبینید که یک مرد اسب است میتونه برای اسب سواری باشه. این محل استبل اسب هاست که در این قسمت اگر تصاویر میبینید اینجا همو تیل است، یعنی میتونیم تانگ تیل تانگ گاز اینا باشه که گاز و تیل در اینجا فروخته میشه. در اینجا اگر این علائم میبینید میتونه که شما از اینجا تیل بگیرین. این اگر میبینید جای موتور است، موتر است، ترانوای است، مترو است، بایسیکل است، محل تیاره، اش نوشیدنی ها، پاکت، ایمیل اینا، کمک های اولیه را اگر شما به این شکل ببینین، شفاخانه در اینجا میتونه که موقعیت حریق آتش است، اجازه داره که شما اونجا کباب اینا بپزین، اشغالی های خانه داره داخل سبت های اشغال بندازین، بازیافت اگر شما یک چیز بندازین بازیافت میشه. اینجا با حیوانات خود میتونید برید سگ اینا هسته. این موارد بود مواردی که ما در طراحی گرافیکی چقدر دست باز داریم. یعنی گرافیک دیزاین تمام کارهای تبلیغاتی را به شما سهولت پیدا میده، چه به شما سهولت میبخشه. با دانش از این طراحی گرافیکی شما میتونید که هر نوع طراحی و دیزاینی که ضرورت شوه شما او طراحی را انجام بدین. این موضوعات برای شما خیلی مفید است. امیدوارم که هر از گاهی این درس برتان درس دلچسب باشه. ما آمدیم در یکی از اصطلاحات دیگه از موضوعات طراحی دیزاین که تحت اون نام ما آشنا شیم، اما اصطلاحات در اینجا طراحی یا دراوینگ داریم. کلمه دراوینگ یعنی درا یا طرح کردن. ما هر آنچه که خطی که میخوایم بکشیم او رو به نام دراوینگ میگم. این یکی از اصطلاحات گرافیکی میباشند که طراحی جزء هنرهای بصری است. ما قسمی که گفتم که اما دانش بصری که داشته باشن طراحی هم جزء از این دانش است. گونه های باز نمایی یا نقش آفرینی دو بعدی با تاکید بر عنصر خط و طراحی میتواند هم یک هنر مستقل باشد و یک ترسیم مقدماتی برای نقاشی یا مجسمه یا یک بنا باشند. ابزار معمول طراحی زغال، پنسیل، گچ،
پنسل طراحی، قلم و مرکب هستند. طراحی خط کشیدن یا یک خراشیدن یا به سر یک قلم میتونه که طراحی دراوینگ با ارزم از طراحی یا دراوینگ طراحی رو میتونیم که بگیم میتونه توسط قلم هر نوع قلم از قلم تباشر گرفته چه ببخشید از وایت بورد گرفته تا قلم خودنویس خودکار دیگه خود رنگ میتونه توسط پنسل باشه میتونه زغال باشه زغال قلم گفتم انواع قلم میتونه تباشر باشه میتونه برس باشه برس هر کدام از این برای طراحی هسته طراحی وقتی دراوینگ شما کار میکنین یک خط آرت لاین بود در آرت لاین شما فقط اسکیج بیرونی را کار میکنین ما بقیه را کار ندارین مثلا ما در اینجا برای شما نشان بدم برای شما یک ایده میام که شما لطفا یک عینک طراحی بکنین خوب هستن که عینک پیش چشم شما باشه از روی یک عینک فقط outline drawing میکنین شما این گونه مثلا اول چیکار میکنین به این شکل بعد اینجا باز دوباره به این شکل خب آمدیم در این قسمت در اینجا خب در اینجا وقتی که ما این را به این شکل طراحی کردیم قطعا بسیار با جزئیات به این شکل کار میکنیم که این امون زیبایی که باید داشته باشه برای بیننده هر بار که میبینه این احساس کنه که عینک هسته ما فقط فضای بیرونیش را یک طراحی کردیم ما باقی از اینکه رنگ و مزیش و اینایش مربوط بعدی میشه صرف این میتونه یک دراوینگ باشه دراوینگ یا آوتلاین که کشیدیم اینجا در این قسمت قطعا در دراوینگ تمام همین نقاشی ها و گرافیک مبدع اول چی یا مو مادرش میتونه که دراوینگ باشه میتونه گرافیک باشه نقاشی باشه میناتور باشه و یک طراحی رو نمونه تن کردم اینجا مد نظر ببینید یک مقدار دستهاش یک مقدار کج و کلا هست اما این فقط طراحی بود این در این طراحی شما تمام موضوعات که وقتی کار میکنید این مسئله هست ما در طراحی نهایت تلاش بکنیم که یک اثری را که میآفرینیم او زیبایی خاص خود داشته باشه و برای استفاده از او کجاها قابلیت استفاده داره و از او استفاده کنیم هر از گاهی شما بخواهید که یک طرح مثلا چراغ بکشین باید اول چراغ اسکیچ کنین بعد گروپ یا ابر یا مثلا انگشتر و خصوصا برای لوگو برای ساختن یک لوگو شاید به صدها طراحیش اسکیچ شود در روی کاغذ بعد اونمویی که نهایی هست میخواین برو در کامپیوتر انتقال میتین یا ممکنه اون طراحی مستقیم توسط از این واکوم ها یا مثلا قلم های دیجیتالی طراحی شود او را به چی انتقال بده با برنامه های الستریتور و یا برنامه های طراحی دیگه مثل کورل درا اینا بعد از او رنگ آمیزی شود ما می قسم تمام طراحی که اول ساخته میشه یک اسکیچ میشه باز بعد از اسکیچ اون رو به شکل اصلیش طراحی میکنه این بود درس امروزی ما که 33 قسمت از مضمون طراحی به شما به معرفی گرفتم امیدوارم این درس بر شما مؤثر و مفید واقع شوند و از حوصله مندی شما در این درس سپاس و تشکر میکنیم